در شهر قزان پایتخت جمهوری تاتاریستان روسیه ماموران نجات 25 نفری را می‌جویند که ممکن است زیر آوار فروشگاه آتش گرفته مانده باشند. به گفته مقامات در سوختار فروشگاه ادمیرال قزان روز 11 مارس 5 نفر کشته شدند و 55 تن دیگر جراحت برداشتند. مقامات تاجیکستان میگویند همه قربانیان حادثه شهروندان تاجیکستان هستند. در اوکراین سربازان بریگاد 95 هوایی به پایگاه خود به شهر ژیتامیر برگشتند. هنگام بازگشت سربازان در روز 11 مارس نزدیکان و دوستانشان آنها را با گل و هدیه‌ها پیشواز گرفتند. بعضی از این سربازان که با جدایی طلبان طرفدار روسیه در فرودگاه دونتسک و دیگر منطقه‌های شرقی اوکراین می‌جنگیدند، خدمتشان را تمام می‌کنند و یا به رخصتی می‌روند. در شهر بلگراد پایتخت سربستان گروهی از مردم در 12مین سالگرد قتل نخست وزیر پیشین زوران جینجیچ خاطره او را گرامی داشتند. اعضای خانواده، همکاران و گروهی از مردم از محل راهپیمایی کردند که آنجا زوران جینجیچ اولین نخست وزیر از روی انتخابات دموکراتی انتخاب شده در سربستان به قتل رسید. آنها در محل سویقست گل گذاشتند و شمع روشن کردند. زوران جینجیچ بعد سرنگون شدن سلابادان میلوشویچ رهبر خودکامه سربستان به قدرت رسیده بود. پیش از انتخابات پارلمانی در قرقیزستان که قرار است تیر ماه امسال برگزار شود، فعالان مخالف دولت از حکومت خواستند چند قانون را اصلاح کند. با گفته آنها باید نقش دفتر رئیس جمهور در انتخابات کم کرده شود، با کمیسیون مرکزی انتخابات اعضای نو وارد کنند و در جریان رایدهی نظارت بیشتر کرده شود. بعد سرنگون کردن حکومت رئیس جمهور خودکامه قورمانبک باقیف در سال 2010 قرقیزستان به نظام اداره پارلمانی گذشت. در شهر بنوی پاکستان اعضای لایه جرگه و یا اعضای شورای قبیله سالاران از ولایت وزیرستان شمالی از حکومت مرکزی پاکستان خواستند زمان بازگشت مردم بیجا شده و زادگاه‌هایشان را تعیین کند. جلسه شورا در شهر بنو صورت گرفت که در اینجا ده ها هزار مردم بیجا شده در نتیجه عملیات حکومتی به ضد تندروان در شرایط ناگوار زندگی میکنند. بیشتر از 1 میلیون نفر از اهالی بیجا شده چند ماه است که از حکومت پاکستان طلب دارند که آنها را به خانه هایشان برگرداند. و دیگر اینکه در نتیجه حمله به یک پاسگاه امنیتی به شهر پیشاور پاکستان 1 نفر کشته شد و 6 تن دیگر جراحت برداشت. تندروان اسلامی در ولایت ناآرام خیبر پختونخوا پاکستان پیوسته به ماموران پلیس و سربازان حمله میکنند.